والیتاما، بنگی برالاست، ناداری از او، پدر در سر نیسته، برادرای کلان وجود نداره، اطفال است، یک زن بیوه از کجا میکنه؟ ببینم تا رمضان مبارک آمده، در ذهنت گشت در منطقه و قریه ما فلانی یتیم هسته، چطور شده میتونه که بیگا 5 قسم میوره و 3 قسم طعامه ایره بری خود آماده کرده باشم، اما در خانه از اون نان خشک وجود نداشته باشه، مادرش به گدایی برآمده باشه، یا به طفلک خود چی کرده؟ گندنه را خریده، آلی او را نان بولالی جور کرده که در شام طفلک خود داده در تاریکی که برو در بازار بگردار که ای را بخرن مردم، پس نان خشک بیار در خانه. افغانستان از هر نگاه فقیر است، از هر نگاه فقیر است، ولی از یک چیز سخت غنی است. از کدام چیز غنی است میشناسید؟ از یتیم غنی است، از بیوه غنی است، از معیوب غنی است، از کور و لنگ غنی است. بعد تقریرهای جمعه هم گفتم، هر جای میگم کفالت یک یتیم کی کرده که در مدرسه روان کرده باشه، در پوهنتون روان کرده باشه، لااقل در مکتب روان کرده باشه. این ملای ما آیت قرآن میخونه یا نمیخونه؟ این جای مصرف به مردم تشریح کرده. معلومدار گپ است، میایه پشتی سر آیت که یتیم چه حق داره در جامعه مسلمان، انتظام زندگیش کی باید بکنه؟ یتیم فاقد او پدری است که در خانه داخل میشود، از جیب خود میکشی ساجق برش میداد، او کسی او نداره. تو مسلمان باید ساجق در جیبت باشه. طفل یتیم در پیش رید میآید، بده احساس نکنه یتیم که پدرم نیست. ایره جامعه مسلمان میگه ما خانه یتیم، اولاد خود یتیم تذکیره جور کردیم، خانه یتیم برش گرفتیم، حق یتیم گرفتیم برای خود. راستتان بگوی در ارگانهای دولت قرار داری، همی گپا شده یا نشده؟ به نام یتیم چیزی آمده خودی ما خوردیم. یتیم بیچاره را مادرش تنگ کردیم، او فریاد میکرد، چیغ میزد که شوهر نمیگیرم، تو ظلم بسته کردیش، آخر مجبور شد بیچارگک، دلش کنده از اولادش نمیشد، رفت شوهر گرفت. ایره بکوب، بچه تا به مکتب روی کو، ایره برای کار روی کو، بچه تا به ناز نوازش بده، ایره مال در دستش دادی که حیوانات بچرانه. زندگیش گرفتی، قطع زندگی خود یک جا کردی، رفت گم و گل شد. یتیم بهترین خانه رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه او خانه است که یتیم در اونجا نوازش میشه و تربیت درست میشه، از حالش خبر میشه. بدترین خانه اوسته که اونجا یتیم مظلوم قرار میگیره. کجاست علمای ما که یک تقریر بکنه، یک بیان بکنه، آیت تشریح بکنه؟ چپن پوشیده تو بدبخت، لعنتی الله سرت نمیشه، یا عالمی بدبخت، یا جی بدبخت، یا ملکی بدبخت، در یک سند برای من ثبوت بده که بری تو روا است. این ختمی که تو میکنی روا است یا نه؟ این بدعت است یا وجه داره؟ برای من اگر مرد هستی بیا پیشی من، امی ختم برام ثابت کو، از مذهبت ثابت کو، از امام ابو حنیفه رحمه الله ثابت کو، از شاگردایش ثابت کو. اگر غیرت داری تو عالم، پیش الله متعال رفته نیستی، چپن پوشیده یا زاری را در جیب میکنی، باز میگی خیلی خوب ختم کرده بود. خوب ختم کی را میگه؟ خوب ختمی را نمیگه که خوب قرآن دایش خوانده شد. خوب ختمه میفهمی؟ دو پیزم بودو، چپسم بودو، بگوی کوفته هم بودو، ازاری هم داشت، میوه های گوناگون هم بود.
این قرآن سرت شاهد است، این کتاب الله آمده از تو تفسیر طلبان است. کدام روزی تفسیر کرده تو را به الله قسم. مردم مرا ملامت میکنه، علما را بد میگه. مردم ما که کور مانده، مردم ما که در تاریکی مانده، مردم ما که حق یتیم نمیشناسه، مردم ما که حق قرآن نمیشناسه، مردم ما که حق معیوب نمیشناسه، مردم ما که حق نفس خود اولاد خود نمیشناسه، پدر و مادر نمیشناسه، از دست امی ملایم است، از دست امی ملایم است. سوال کو قسم بده برش 10 سال امامت کرده تا آلی را تو تفسیر قرآن هم میکنی، اما دعاهای بدعتی تا کرده رایستی. کی را گمراه میکنی؟ در زبان چی میگی، به عمل چی میکنی؟ به زبان دعوت به سنت میدی، در عمل دعوت به بدعت میدی. منافق خونیستی نعوذ بالله. اگه این عمل نفاق نباشه کدام عمل نفاق است؟